درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده برنامه هستین. امروز روز جمعه 11 آبان و اول نوامبر هست، اول نوامبر 2024. 4 روز مونده تا انتخابات سرنوشت ساز ریاست جمهوری در ایالات متحده آمریکا و اخباری که در این گزارش اپوزیتی 30 خدمتون تقدیم میکنم بیشتر مربوط میشه به همین تحولاتی که داره رخ میده در آمریکا و اخبار متفاوت و خیلی عجیب غریبی که داره از جای مختلف میاد بیرون. بی سابقه است واقعا این نوع اخبار در قبل از انتخابات. و البته قسمت بی سابقه دیگه هم این هستش که خب ارلی ووتینگ مینیمم تو اون انتخابات قبلی 4 سال پیش هم اومدن گفتن رأی زودتر، تقریبا از حدود 1 ماه قبل، 1 ماه و نیم قبل از انتخابات شروع کردن به رأی گیری که اتفاق تازه بود. منتها موقع گفتن به خاطر کووید هست، ولی الان این دفعه هم 2 مرتبه تقریبا از 1 ماه و نیم 2 ماه پیش شروع شد از ایالت‌های مختلف و همین الان هم تقریبا بیشتر ایالت‌ها دارن جلو رأی گیری میکنن و حتی نتایج هم اعلام میکنن. مثلا میگن که اکثر جاها دارن اعلام میکنن که هریس جلوتره. جایی که اعلام کردن گفتن که هریس مثلا بر اساس این رأیایی که تا حالا جمع شده برده، ولی خب افکار عمومی یه چیز دیگه ای میگه. برای همین این شبهه های زیادی به وجود آورده. خب اول از همه اخبار امروز رو با یک توییتی که ایلان ماسک زد و اونجا نوشته که تگ کرده اون چون این خانوم میاد صحبت میکنه راجبه، حالا این خانوم البته من بهتون بگم این خانوم یک سمتی دارن در حوزه های انتخاباتی آمریکا. فکر میکنم اسم و مشخصاشون دقیق نمیدونم چیه، ولی ایشون میان اعلام میکنن، مقام رسمی هستن، پشتشون پرچم هایی که هست، هر کسی نمیتونه بره اونجا وایسه، پشت پودیوم رسمی و دولتی دارن صحبت میکنن و دارن راجع به این صحبت میکنن که بله اون سافتوری که برای رأی گیری ازش استفاده میشه که سافتور دومینین هست اسمش، این سافتور اشکال داره و اشکالاتی داره که دیگه قابل اغماض است، یعنی پذیرفته شده که اشکال داشته. البته این خانم میگه جای نگرانی نیست و اشکال رو برطرف داریم میکنیم، ما فقط عصبانی ناراحتیم که چرا این اشکال داره. و ایلان ماسک هم توی زده بود که خب چه خبره، دومینیون به توضیح بده. این مربوط به این خبر بود، این مربوط به پریروز بود فکر میکنم، 2 روز پیش این توییت رو ایلان ماسک زد و بعدش دیروز خبر لو رفتن پسوردهای دولتی توسط وزیر خارجه ایالت کلرادو، سکرتری و استیت ایالت کلرادو. الان اینکه وزیر مثلا این شخص در اون ایالت دقیقاً چه کاری انجام میده، ولی یک مقام رسمی است، از حزب دموکرات هم است، خانم جینا گریزوال که ایشون عرضم به خدمتون که این اخبار هم حالا حدود 683,000 تا توییت شده بود راجع به این به اصطلاح افتضاحی که بار اومده بود در ایالت کلرادو و اینکه این پسوردها لو رفته و ایشون هم حتی ازش سوال هم کردم و گفت جای نگرانی نیست و اشتباه شد و از این حرفا. ولی از اون طرف مخالفان یعنی جبهه مقابل معتقدن که ایشون باید دستگیر بشه و به زندان بیفته. این کاری که کرده یک جرم قانونیه و ایشون باید حتی به زندان بیفته، دستگیر بشه و به زندان بیفته. این عکس این خانم هست، من بذارم عکس ایشون رو. این خانم جینا گرازول هست و یک مصاحبه هم داشتن با، چون قضیه بالا گرفتیه، با همون تلویزیون محلی البته مصاحبه کردن و اینجا گفتن که اینجای نگرانی نیست و چیز خاصی نبوده. ولی خب لو رفتن اینکه این پسوردها یعنی ایشون خودشون دادن بیرون و یک جور میتونم بگم دیگه حداقلی که میشه گفت یک جور بی‌مبالاتی، یک جور کار غلط انجام دادن، شلختگی، همچین چیزایی میشه دیگه، حداقل دیگه با تقلیل بخوایم بدیم.
بگیم که قصد و غرضی هم نداشته دیگه، حداقلش اینه. و خلاصه این خیلی یک مسئله بود که گفتم 608 نزدیک 700,000 تا توییت شده راجع به این موضوع دیروز. و بعد از این شروع میشه دو مرتبه ایالت کنتاکی. از ایالت کنتاکی هم داستان اخباری میرسه مبنی بر این که دستگاه‌های رأیگیری کار نمیکنه. این نزدیک 1,000,000 توییت شد، 989,000 توییت شد و بعدش ایالت آرکانزا هم اضافه شد بهش. و صحبت از این بود که دستگاه رأیگیری به جای این که یعنی وقتی که میزنی برای دونالد ترامپ کاملا رو میزنه، قبول نمیکنه. این هم اون ویدیویی که هیدر نشون میده، بیشتر توییتر با این ویدیو بود و همونجور که میبینین طرف هیدر سعی میکنه که به دونالد ترامپ رأی بده ولی خب نمیگیره. اینا هم برای ثبت در تاریخ من میذارم اینجا. ببینید تقریبا 4 روز مونده به انتخابات، این خبر امروز اومد بیرون. و بعد هم در ایالت میشیگان هم با دو مرتبه مشکلی پیش اومد. اینجا هم حدود 470,000 تا توییت هم در مورد ایالت اتفاقی که در ایالت میشیگان افتاده بود. باز هم البته همین تصویر خانم جینا گرازول رو میبینید و اونجا هم باز دو مرتبه یک اشکالی در رأیگیری و جمع‌آوری رأی‌ها پیش اومده بود. از اون طرف ماجرا خب نظرسنجی‌های زیادی میشه و در این نظرسنجی‌ها نتایج متفاوتی هم به دست میاد. مثلا میبینید این تصاویر رو من مخصوصا بغلم گذاشتم، حالا یه جا میگه که کامالا هریس 3% جلوتر از ترامپ، یه جایی اونا میگن اون طرف مقابل طرف ترامپ میگن نه خیلی ترامپ مثلا در 20% جلوتر از کامالا هریس هست. به هر حال نظرسنجی‌های مختلف. و اما در توییتر خب افکار عمومی در توییتر میتونم بگم با اختلاف بالا به نفع ترامپ هست و اینجا حالا یک موضوعی باب شد، این هم مال دیروز هست البته، که گفتن که آیا این یه جیغ فقط یا این که یه برچسب اصلا همچین چیزی صحت نداره در دنیای واقعی. یعنی عده‌ای از اون طرف داستان دارن سعی میکنن که نشون بدن اینها فقط سر و صدای توییتریه، چون بقیه شبکه‌های اجتماعی هم که یه جورایی نمیشه توش فعالیت کرد به نفع ترامپ و اینا فقط تو توییتر هست. و چون ایلان ماسک هم صاحب توییتر و توییتر هم و به خاطر همین اینا بی خودی دارن فقط سر صدا میکنن. این میخوام بگن که اینا واقعیتی در دنیای واقعی واقعیت نداره، مردم انقدر طرفدار ترامپ نیستن. و خبر بعدی، خب ما تو برنامه قبلی تو گزارش اپوزیستی 29 نشون دادم بهتون که جو بایدن اومد یه حرفی زد که خیلی پیامد داشت، تا امروز هم ادامه داشت این داستان، تا دیروز در حقیقت ادامه داشت و راجع به این بود که مثل اینکه یه کمدیانی میاد تو برنامه نیویورک دونالد ترامپ و کمدی هم بوده به مسخره، چون این پورتوریکو که جزء آمریکا هست ولی جزءش کدوم از ایالت‌ها به حساب نمیاد. پورتوریکو همیشه مشکل مالی داره، سال هاست شاید دهه هاست که مشکل مالی داره و همیشه آمریکا کمک میکنه. البته خب قطعا فساد در جریان هست و سوء استفاده هایی که میشه از اون منطقه. و به هر حال اون کمدین اومد گفتش که این پورتوریکو مثل یک جزیره آشغال هستش که همینجوری روی آب داره حرکت میکنه. و بعد به واکنش اون بایدن اومد گفتش که تنها آشغالایی که من میبینم حامیان دونالد ترامپ هستن، که خب این حامیان دونالد ترامپ یعنی بخش حداقل دیگه تو انتخابات قبلی 70-80 میلیون رأی آورده. الان ترامپ مدعیه که 250 میلیون نفر حامی داره، یعنی در آمریکا 250 میلیون نفر از مردم آمریکا طرفدار ترامپ هستن. به هر حال عده زیادی هستن، قابل چشم پوشی نیست. و اینکه رئیس جمهور آمریکا بیاد این مردم طرفداران ترامپ رو آشغال بنامه، این هم تازگی داره هم بسیار زشته. هیچ وقت همچین به این سطح نرسیده بود گفتگوی مثلا سیاستمداران عالی رتبه آمریکا، هیچ وقت به اینجا نرسیده بود. و به هر حال یک نمیدونم چی بگم،
چیزی که من میبینم احساس میکنم که اون یعنی دعواست اصلا، یعنی بحث رقابت انتخاباتی نیست، یه جورایی دعواست و خیلی شدید، خیلی قضیه مهم هستش که کی بیاد بره توی کاخ سفید این دفعه. و خیلی به نظر من بعد از انتخابات ریاست جمهوری در آمریکا تازه ماجرا شروع میشه. یعنی ما تازه باید منتظر یک سلسله اتفاقات باشیم. فرقی نمیکنه چه کاملا هریس بیاد یه سلسله اتفاقات دیگه ای میفته، دونالد ترامپ یه سلسله اتفاقات دیگه ای میفته، ولی یک سلسله اتفاقات خیلی مهمی در جریان خواهد بود. آرامشی من فکر نمیکنم در میان باشه. حداقل در اوضاع سیاسی به هیچ عنوان آرامشی نخواهد بود. اتفاقات زیادی خواهد افتاد. حالا بریم ببینیم که چی میشه دیگه. به هر حال این داستان صحبت بایدن همچنان بهش واکنش نشون میده. نزدیک 2 میلیون توییت در این زمینه زده شد و البته یکی از این سخنگوی کاخ سفید هم اومد یه جورایی ماسمالی کرد، میتونم بگم، این حرفای بایدن رو. و خود خانم کاملا هریس هم پای هواپیما اومد گفتش که نه، من فکر میکنم که نباید هیچ وقت به مردم آمریکا، من هیچ وقت مردم آمریکا رو بر اساس اینکه به کی رأی دادن قضاوت نمیکنم. خب این همون چیزیه که همه انتظار دارن رئیس جمهور آمریکا همینجوری فکر بکنه. یعنی میخوام بگم هیچ کس در هیچ شرایطی نمیتونست توجیه بکنه این صحبت بایدن رو، فقط دیگه حداقلش این بود که بگن اشتباه شده. و در ادامه خود ترامپ هم این یه نمایشی اجرا کرد، لباس کارگران حمل زباله رو تنش کرد و رفت سوار یک کامیون حمل زباله شد و گفتش که روش می‌نوشته ترامپ و گفتش که اینو به افتخار کاملا هریس و بایدن من آماده کردم. یه جوری انگار که اونا آشغالن و اینم آشغال جمع کنه، قرار بره این آشغالا رو بنزه توی این تراکی و ببره خودش. این هم به هر حال اینا هم اتفاقات خیلی عجیب و تازه‌ای که داره در آمریکا میفته. هیچ وقت این سابقه نداشته همچین چیزایی. یعنی رقابت‌های انتخاباتی هیچ وقت اینجوری نشده بود. من فکر نمی‌کنم هیچ وقت به این گرمی شده باشه و اینقدر مشارکت، ما بعید می‌دونم مشارکتی که در این انتخابات میشه هیچ وقت در کل تاریخ آمریکا همچین مشارکتی نشده. همونطور که 4 سال پیش هم مشارکت بیش از تمام انتخابات‌های قبلی آمریکا بود و یعنی یک رکورد بود. به هر حال این ماجرا همینجوری ادامه داشت و از اون طرف هم 2 مرتبه روزهای بعدم با عناوین دیگه در همین زمینه توییتای زیادی زده شد تا امروز حتی. و واکنش خود ترامپ جالب بود. اینجا یه حرف جالبی میزنه ترامپ که حالا اون جناح مقابل سعی کردن که از این یه جورایی یعنی اینم بگن که حالا ترامپ هم گفتش که طرفدارای کاملا آشغال هستن، ولی من اینو براتون میذارم گوش بدیم، خودمون با هم دیگه گوش بدیم. And it's not her, it's the people that surround her. They're scum. They're scum. And they want to take down our country. They are absolute garbage. And it's not her, it's the people that surround her. They're scum. They're scum. And they want to take down our country. They are absolute. خب اینجا ترامپ میگه که افرادی که دوره کردن کاملا هریس، یعنی فقط خودش هم نیست، یعنی ترامپ که معتقد اصلا میگه خود این که اصلا عددی نیسته، ولی اون آدمایی که دورش هستن، تازه اوباما و اینا هم نیستن، آدمای خیلی گنده تری هستن. حالا من در ادامه توضیح میدم بهتون که منظور چه کسانی هستن و این داستان چرا اینقدر مهمه. به هر حال میگه که اونا واقعا یک آشغال واقعی هستن، اون آدمایی که میخوان کشور ما رو نابود کنن. خب من فقط میخوام بهتون بگم که این از کجا میاد این حرف. ببینید مسئله همون داستان فدرال رزرو که من قبلا راجع بهش صحبت کردم و تمام این فسادهایی که در جریانه، یعنی این که فساد میشه، یه جایی داره دزدی میشه از یه پولی، از مثلا فرض کنین میان سر مردم آمریکا، سر دولت آمریکا که دستش تو جیب مردم آمریکاست، کلا میذارن، جنگ الکی را میندازن، میرن
چند صد میلیارد دلار اونجا پول خرج میکنن، یا مردم آمریکا مریض میشن به وسیله کمپانی‌های غذا و دارو و مریضی‌های مزمن میگیرن، بعد تا آخر عمرشون قرص فشار خون، قرص کلسترول، قرص قند، اینجور چیزا بخورن. نمیتونن پولشو بدن چون قرصا 10 برابر جای دیگه است قیمتش، و اونم باز به خاطر فسادیه که داخل سیستم هست و چند تریلیون دلار به بدهی‌های آمریکا اضافه میشه سالانه. و میخوام این بگم که این پول درست از یه جایی داره در میاد ولی یه جای دیگه ریخته میشه، پول دود نمیشه بره هوا، یا تبدیل به یه چیزی میشه یا از یه نقطه به این نقطه دیگه میره. و این که این فسادها و این دزدی‌ها داره مثلا جیب مردم آمریکا، از زحمتی که مردم میکشن روش مالیات میدن اونجا داره پرداخت میشه، این پولا میره یه جایی داره میره تو جیب یه سری آدم دیگه داره میره. این به وسیله این فساد که در سیستم هست و لایه هست، یعنی به این راحتی نیستش که شما بتونید برین دست دزدو بگیرید، چندین لایه هست، به این راحتی نیست. یعنی دست اینو میگیری، دست این تو جیب یه دزد دیگه است، مرتبه دست اون یکی رو میگیری اون دست اون هم تو جیب یه دزد دیگه. همینجوری باید برین جلو تا برسیم. حالا الان به باور من میرسه به فدرال ریزرو، کل داستان میرسه به صاحبان فدرال ریزرو و الانم به یه جایی رسیده و این یه جنگی که 100 ساله، شاید بیشتر از 100 ساله که تو آمریکا در جریانه. یه عده‌ای همیشه می‌خواستن جلوی اینو بگیرن و موفق نشدن. برای همین چندین جان اف کندی ترور میشه، برادرش رابرت ترور میشه و آدمای دیگه خیلی از تو سیاست بیرون میشن یا یه جوری سرشون زیر آب میره و اینا. خلاصه این جنگ هست، یک جنگی در جریان هست. بسیاری از خب قبلا رسانه‌های اصلی، یعنی شما صدات به کسی نمیرسید، اگر یه چیزی میفهمیدی صدات به جایی نمیرسید. در وقتی اینترنت اومد شروع کردن یواش یواش این ور آدما تو اینترنت، حالا تو همین شبکه‌های اجتماعی شروع کردن افشاگری کردن و الان یا ویدیو ساختن توی یوتیوب گذاشتن، خیلی مردم آگاه‌تر شدن. حالا الان به یه جایی رسیده که این تبدیل شده به یه خواست عمومی که جلوی این قضیه گرفته بشه و به نظر من بالاخره تکلیف این داستان معلوم میشه. حالا چه ترامپ رئیس جمهور بشه چه نشه، این ماجرا باید تکلیفش معلوم بشه که آقا چرا فدرال ریزرو خصوصیه و ما به کی بدهکاریم، مردم آمریکا دقیقاً به کی بدهکارن و صاحبان اون بانک هایی که میگن دولت به اونها بدهکاره کی هستن. اینا صاحب دارن، چند تا خانواده صاحب اینان. اگه سهامی عامه خب بگین که کیا توی سهام دارن، بازم میشه مشخص کرد. این بعد شفاف بشه. الان در عصر اینترنت دیگه نمیشه این چیزا رو قایم کرد و این ماجرای ترامپ به این قضیه ربط داره. یعنی اینکه برای همین هم هستش که اینقدر جدی شده. از این تقلب و سابقه نداشته تو آمریکا. میگه دستگاه رایگیری خرابه یا نمیدونم توی همین ماجرای اینم من براتون بذارم بعد نیست. توی همین ماجرایی که ایلان ماسک توییت زد راجع به این خانومه و این خانم اومد توضیح داد، یه ویدیوی دیگه هم اومد از آقای گری استنتمن. ایشون هم من سرچ کردم دیدم که راست میگه، ایشون کارمند سابق CIA بوده و داره افشاگری میکنه به نوعی و میگه که این هم سافرش هم خود دستگاهش در چین ساخته شده بعد به تایوان برده شده و اینها و اصلا اطلاعاتش میره توی سروری توی بلگراد توی صربستان و اونجا دستکاری میشه این اطلاعات و نتیجه انتخابات رو تغییر میدن که اینا دولت ونزوئلا و چین هم درش دست دارن. این حالا صحبتایی که ایشون میکنه خیلی طولانیه، این ویدیو بوده 20 دقیقه توضیح میده ایشون که چی شده، خیلی با جزئیات توضیح میده، اسم شرکت ها رو میبره و اینکه دستگاه دقیقاً کجا ساخته میشن، کیا توش هستن، سابقه هاشون رو میگه و اینا. افشاگری جالبی است. من این ویدیو رو توی توییتر خودم هم توییت کردم. دوستانی که علاقه دارن و به انگلیسی آشنا هستن میتونن برن اون توییت رو ببینن و بخونن اینو. و حالا اگر این داستان تقلب خیلی جدی‌تر از این شد، من حتما این ویدیو رو ترجمه میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. تو بعد تحقیق کنم ببینم که ایشون این آقای اسمش هم یادم میاد، یه باری نگاه کنم، اسمش آقای گری
برنسن، آقای گری برنسن. ایشون رو من بیشتر تحقیق میکنم که ببینم که واقعا شغل. الان تو ویکی‌پدیا که میزنین میاد که ایشون یعنی همون چیزایی که خودش تو این ویدیو هم میگه که قبلا تو ایرفورس بود و بعدم رفته تو CIA بوده. خلاصه چند تا شغل دولتی داشته و الان مثلا بازنشسته شده و الان داره به اینا میگن سودزن یا ویسل بلور، کسایی هستن که میان سود میزنن و اصطلاح سودزن به کار میبرن راجبشون، که میان افشاگری میکنن از فساد داخل سیستم، داخل حکومت. و ایشون هم الان به نوعی افشاگری کرد راجب اینکه چجوری در این انتخابات میتونه دستکاری بشه، به خاطر اینکه دستگاه ها و نرم افزارش اصلا چینی هست و در آمریکایی نیست و این برخلاف قوانین آمریکاست. حداقل اون سخت افزارش باید آمریکایی باشه که نیست الان. البته ادعای ایشون هست، ادعای آقای برنسمن هست و ادامه میدیم. و در ادامه یه خبر خیلی جالب و میتونم بگم بامزه‌ای که منتشر شد. خبر این بود که آقای ترامپ شبکه CBS رو 100 میلیارد دلار سو کرد. 100 میلیارد دلار شکایت که سو کرد ازش و این 100 میلیارد دلار رو و خیلی هم اومد توضیح هم داد که چجوری میشه، چرا سو کرده اینا رو. و توضیحش هم این هستش که میگه که در انتخابات آمریکا دخالت کردن. به خاطر چی؟ به خاطر اون مصاحبه‌ای که با کامالا هریس کردن در 60 مینت. این مصاحبه ادیت شده و این یعنی دخالت در انتخابات آمریکا و به این دلیل ترامپ 100 میلیارد دلار اینها رو سو کرده و این میشه که داستان مرگ و زندگی. یعنی اینکه الان این شبکه CBS اگه این لاسوت بخواد بره جلو و به نتیجه برسه 100 میلیارد دلار، یعنی به شبکه CBS رو ببندن. 100 میلیارد دلار پول کمی نیست، خیلی پول زیادیه و مطمئناً اگر این لاسوت بخواد به جایی برسه شبکه CBS باید کرکره بکشه پایین برای همیشه، با اون همه سابقه بره بیرون. نمیدونم حالا چی میشه. برای همین میخوام بگم که این ماجرا یه جوری این انتخابات حالت مرگ و زندگی داره برای یه سری آدم. یعنی اگر مثلا ترامپ ببره انتخاباتو یه سری آدم نابود میشن و برای همین این آدم‌ها حاضرن به هر در دیواری میزنن خودشون، هر کاری میکنن که این اتفاق نیفته، هر جوری شده تقلب، حتی اگه شده جنگ را بندازن، هر جوری شده نمیخوان که این ترامپ وارد کاخ سفید بشه، به خاطر اینکه ممکنه که داستان به اینجا برسه. گفتم اون ماجرای فدرال رزرو یعنی اینجوری نیستش که بشه یه قسمت جلوش کنه، این تا ته میره، این همینجوری ادامه پیدا میکنه، یه چیزی که جریان داره. به هر حال اینم یه اتفاق عجیب و به نظر من با مزه‌ای بود در این حال که ترامپ اومد شبکه CBS رو سو کرد. همش یه مقدارم در جریان، یعنی یه جورایی از منظر جنگ روانی هم میشه به اینا نگاه کرد. بعد اتفاق بعدی حمایت خانم نیکول شانهان از ترامپ هست. خانم نیکول شانهان همراه رابرت کندی بود. خب رابرت کندی هم که دموکرات بود، ایشون هم دموکرات بود. ایشون وکیل خیلی معتبری هست در منطقه سیلیکون ولی در سان فرانسیسکو، ایالت شهر سان فرانسیسکو، ایالت کالیفرنیا. میدونیم منطقه‌ای هستش که تمام این های تک ها، همه این نرم افزارها، تمام شبکه‌های اجتماعی، گوگل، یوتیوب که یکی هستن، تمام هدکوارتراشون تو همین منطقه سیلیکون ولی هست و ایشون اونجا وکیل بودن و خیلی هم معروف و معتبر هستن. دموکرات هم هست و اومد اینجا جلوی توی برنامه تاکر کارسون اومد جلوی همه نشون داد که به ترامپ رای داده و گفتش که من برای اولین بار به ترامپ رای میدم و خیلی هم استقبال شد از این کارش. این برنامه که تاکر کارسون گذاشته بود توی یک استادیوم هست که
10,000 نفر جمعیت اومدن توش. میبینین جمعیت خودتون. و این هم جالب بود به نظر من، یک داستان جالب. و در ضمن توی همین برنامه ترامپ هم حضور داشت، اومد و تاکر کارلسون اونجا ازش سوال کرد، گفتش که خب اصلا تو چرا اومدی وارد این کار شدی؟ کار سختی نیست اصلا، یعنی هم انرژی زیادی میخواد، هم اینقدر خطر داره. گفتش که آره من میتونستم الان کنار یه ساحلی برای خودم دراز بکشم و امواج دریام به همینجوری از صداش لذت ببرم. خلاصه گفت ولی به سرعت آدم حوصله‌اش سر میره اونجا و من میخوام کشورمو نجات بدم. و این یعنی دلیل این که این همه یه آدم بسیار ثروتمندیه، خیلی راحت اینم میتونست کنار بقیه این ثروتمندان قرار بگیره و به ریش بقیه مردم بخنده و بذاره ببینید چه اتفاقی میفته دیگه. منتها اتفاقات بدی واقعا در راه، یعنی من فکر نمی کنم کسی قصر در بره اگر بخواد به اون سمت بره داستان. میبینید این فیلم هایی که نشون میده همه دنیا خراب شده و همه مردم دارن تو خرابه زندگی میکنن، اینا تقریبا میتونم بگم شروع اون نابودی کل تمدن، کل کره زمینه با این راهی که اینا دارن میرن. ممکن هم هست یه توجیهاتی هم دارن برای خودشون، مثلا میگن جمعیت دنیا زیاد شده، اینقدر آدم نمیتونه تحمل کنه، بعد بالاخره یه کیاس، یه هرج و مرج بزرگی به وجود بیاد، تعداد زیادی میلیاردها نفر بمیرن تا بشه مثلا از این کره زمین استفاده کرد بالاخره. یعنی از این حرفا میزنن. به هر حال این برنامه جالب بود. و خبر بعدی راجع به حمایت مجله اکونومیست از خانم کاملا هریس هست و روی جلد مجله البته روی جلد مجله این تصویر آقای ترامپ رو انداخته، میبینیم دندونش هم داره برق میزنه، به خاطر اینکه معتقد هستن، حالا مجله اکونومیست راجع به اقتصاد هستی اسمش هم روشه، معتقد هستش که حالا این سردبیرش رو یکی از شبکه‌های آمریکا آورده، اونجا دارن باهاش صحبت میکنن، یکی از شبکه‌های آمریکایی آورده و دارن باهاش صحبت میکنن و این خانم حالا میاد تصویرش، معتقده که به چند دلیل ترامپ برای اقتصاد دنیا خطرناکه. برای اقتصاد خطرناکه، یکیش اینه که میخواد تعرفه بذاره و این تعرفه ها به ضرر اقتصاد خراب میکنه. تعرفه ها همون تعرفه های حق گمرکی هایی که قراره بگیرن و میگه که خب این چیز خوبی نیست. از طرف دیگه هم میخواد دیپورت کنه یه تعداد زیادی رو از آمریکا و این هم یعنی که یه سری از کارگران کارشون از دست میدن، کمپانی ها با مشکل مواجه میشن و از این دلیل میاره. من فقط این خدمتتون میگم که تعرفه گذاشتن لزوما چیز بدی نیست. تعرفه گذاشتن میتونه قیمت تمام شده این جنس در داخل، اصلا دلیل تعرفه گذاشتن همین بوده دیگه. شما یه جنسی رو داری خودت در کشور خودت تولید میکنید، بعد مثلا توی کشور دیگه ارزونتر تمام میکنن، میارن تو کشور شما، بازار شما رو خراب میکنن. ولی وقتی تعرفه میذارن، حق گمرکی میذارن، اون موقع این جنس هم به همون قیمت یا قیمت یعنی قابل رقابت میشه برای اون تولید کننده داخلی. با این منطقه تعرفه گذاشتن و این میتونه کمک بکنه به بهتر شدن وضع تولید داخل آمریکا. به جای اینکه همه چی تو چین تولید شه بیاد آمریکا، میتونه تو خود آمریکا تولید بشه. ببینید برای تولید هر چیزی یه انرژی باید صرف بشه، چه تو آمریکا باشه، چه تو چین باشه، چه تو ایران باشه. یه تکنولوژی میخواد. خب تکنولوژی رو هم یه جورایی بردن به اون کشورهای دیگه. اینا رفتن یه سری دیکتاتوری درست کردن گوشه گوی کنار دنیای کشوری هرج و مرج درست کردن. خب مثلا در چین کسی توقع نداره که به کارگر چینی حق درستی داده بشه، بنابراین یه کارگر چینی میتونه به اندازه یعنی در روز به اندازه 1 ساعت یه کارگر آمریکایی حقوق بگیره. مسلما جنسی که تو چین تولید میشه ارزون تر تمام میشه به خاطر این موضوع، به خاطر اینکه پول کارگر رو نمیدن، بعد همون جنسو میارن تقریبا به همون قیمت تو آمریکا میفروشن. ولی وقتی تعرفه روش گذاشته بشه
اون چینی‌ها هم دیگه واسهشون صرف نمی‌کنه، یه جورایی کمک میشه حتی به اون کارگر چینی‌ها به نظر من. و از این طرف هم در آمریکا هم بالاخره این هر چقدر این قیمت بره بالاتر، آخر سر به یه جایی میرسه که مجبور میشن تو خود آمریکا تولید بکنن و این به نفع تولید در داخل آمریکاست. و اینی هم که گفتش که میخواد دیپورت کنه، بله ایشون ترامپ همیشه صحبتش این هستش که میگه آقا اون مهاجرین غیر قانونی هیچ وقت توی مثلا کمپانی های درست حسابی نمیتونن کار کنن. مهاجرین غیر قانونی میرن کارهای سخت بدنی انجام میدن، در بهترین حالتش میرن مثلا توی مزرعه ها کار میکنن، میرن کارهای ساختمانی میکنن، یا میرن مثلا فروشندگی توی مغازه‌های کوچیک میکنن. این تازه بهترین حالتش. یا اینکه ممکنه از اون برم، یعنی اخراج اونها از آمریکا صدمه‌ای به اقتصاد آمریکا نمیزنه. چرا؟ اون کسانی که اینا رو استخدام میکنن، چون اینا غیر قانونی هستن، بهشون حقوق کامل نمیدن. مثلا اگه قرار باشه به یه کارگر آمریکایی ساعتی $10 بدن، به اون ساعتی $5 میدن و اون $5 اضافه باز میره تو جیب یک کسی دیگه. یعنی میخوام بگم این پوله که از یه جوری در میاد از جیب کسی توی جیب یک کسی دیگه این میره. حالا مثلا ترامپ داره صدمه میزنه به اقتصاد، تعرفه میگیره، خب این پوله داره کجا میره؟ بیاین دنبال کنیم این پول کجا میره. پول میره تو خزانه آمریکا، تو جیب کسی نمیره، میره تو جیب دولت آمریکا. بس که دولت هم مال مردم. و برای همینه که ترامپ داره میگه که من میخوام مالیات بر درآمد رو، که این به مقدار زیادیه، مالیات بر درآمد تو آمریکا خیلی زیاده، در تمام اروپا هم همینطوره. مالیات بر درآمد قبلا هم نبوده تو آمریکا، بعد از اینکه فدرال رزرو تو آمریکا درست کردن، مالیات بر درآمد هم یواش یواش، نمیدونم یا درست بعد از اینکه فدرال رزرو 1917 تأسیس کردن، یا اون موقع، یا مثلا 10 سال 20 سال بعدش مالیات بر درآمد گذاشتن. ولی قبل از اون درآمد دولت آمریکا از همین تعرفه ها بوده، از همین حق گمرکی ها بوده و حالا مالیات های دیگه که روی چیزای دیگه میگیره. ولی مالیات بر درآمد یعنی این نبوده که شما حقوق میگیری، یه قسمتی از درآمد حقوق شما رو دولت مجبور باشی مالیات بدی به دولت. اینجوری نبوده قبلا و این یه چیز نسبتا نوعی هست. حالا الان ترامپ صحبت این داره میکنه که این مالیات بر درآمد میخواد برداره و این اتفاق خیلی بزرگیه، خیلی مهمه این اتفاق، و پولش رو میخواد از تو همین تعرفه ها در بیاره، چیزی که خودش داره میگه. خبر بعدی راجع به حمایت جنیفر لوپز از کامالا هریس بود که با عنوان دوست دختر سابق دیدی هم میدونی اون PDD یه رپری هستش که پرونده های خیلی بدی ازش اومد بیرون، پرونده غیر اخلاقی، نمیدونم سوء استفاده از دختران جوان یا نوجوان و آدم فروشی و از اونجور چیزا، تجارت جنسی و از اینجور کارا خلاصه. و جنیفر لوپز هم دوست دخترش بود و دوست دختر سابقش بود و بعد از اینکه اومد از کامالا هریس حمایت کرد، پستای زیادی منتشر شد. حالا من میذارم این، خب CNN هم طبق معمول یک کاوریج حسابی بهش داد و از اون طرف در واکنش منتقدین خانم لوپز اومدن عکساشو با PDD منتشر کردن این ور اونور در فضای مجازی و گفتن که خب مشخصه تو حمایت میکنی از کامالا هریس. چرا؟ چون اگر حمایت نکنی و ترامپ بیاد سر کار، تو سر کارت با دادگاهه، تو سر کارت، یعنی میخوام بگم که یه جوری شده داستان. مثلا این خانم جنیفر لوپز احتمال اینکه بیفته زندان وجود داره براش، ممکنه بیفته زندان به خاطر کارهایی که کرده، به خاطر پرونده‌هایی که الان در اومده که با این آقای PDD همکاری میکرده در اون تجارت دختران و اینجور چیزا. و این بر همین این آدم حاضر به هر دری بزنه که ترامپ رئیس جمهور نشه. یعنی میخوام بگم برای یه سری آدم ها واقعا مرگ و زندگی رئیس جمهور شدن یا نشدن ترامپ، و مثل همون صاحبان بانک هم جزء همون دسته میشن. برای همینه که میگم بعد از انتخابات تازه شروع ماجراست، یا اونا میفتن دنبال اینکه ترامپو کلا نابودش بکنن و هیچی از ترامپ و هواداران اصلیش باقی نذارن، از جمله ایلان ماسک، رابرت کندی و اینا،
یا اینکه اگه اینا ببرن اونا رو کلا نابود میکنن. یعنی داستان به اینجا تموم نمیشه. فقط اینکه بگیم مثلا اینا دست بزنن میگه خب پس حالا ترامپ رئیس جمهور شد بریم خونه‌مون، یا اون بگی کامالا هریس رئیس جمهور شد بریم خونه‌مون. به اینجا ختم نمیشه قضیه. حتی بعد از اعلام نتایج هم به نظر من مشاهده اتفاقاتی خواهیم بود. بلافاصله بعدش هم چه این باشه چه اون باشه داستان خواهیم داشت تو آمریکا. و البته بقیه دنیا هم متأثر. خیلی از دیکتاتورها، خیلی از جاهای مختلف دنیا منتظرن ببینن تو انتخابات آمریکا چی میشه. معطل اینن که ببینن که در آمریکا چه میگذره. مطمئناً مثلا انتخاب ترامپ احتمالاً آخوندها رو موجودات مهربونی بکنه در ایران و از خیلی از آرمان‌هاشون کوتاه بیان، و انتخاب نشدن ترامپ در مقابل میتونه جری‌ترشون بکنه و برگردن به همون تنظیمات کارخانه و شروع کنن به همون کارهایی که قبلا میکردن و با گرز آهنین، مشت آهنین وارد میدان بشن، هم برای سرکوب مردم ایران، هم برای البته ما مردم ایران که باید خودشون و ما باید خودمون به فکر خودمون باشیم. اما میخوام بگم که اثر داره که ترامپ بره توی کاخ سفید یا نره. و بعد از این میرسیم به اخبار خاورمیانه خودمون. خب این ویدیو رو با هم ببینیم. این یک تصویری هست از اون چیزی که از غزه باقی مونده بعد از حملات آخر اسرائیل. خب این امضای آخوند هست. این نتیجه رد پای افکار آخوندها و آنچه که آخوندها برای مردم. همین تصویر رو ما راجع در شهرهای مختلف سوریه دیدیم، در یمن داریم میبینیم همین خرابی‌ها رو. هر جایی که آخوندها پاشونو گذاشتن همین شده. و در خود ایران هم که فقری که وجود داره جور دیگه این تصاویر رو خلق کرده. حاشیه شهرهای بزرگ رو نگاه کنن، یه چیز شبیه همینه. ببین یعنی اگه آخوندها میخواستن کمک کنن به مردم فلسطین، به مردم مظلوم غزه، میتونستن برن اونجا براشون مدرسه بسازن، دانشگاه بسازن، امکانات به وجود بیارن. کسی هم جلوشون نمیگرفت. میتونستن هزار جور امکانات دیگه براشون به وجود بیارن، به جای اینکه بهشون دستشون موشک و RPG بدن که بیفتن به جون اسرائیل، برن خودشون زندگی خودشون بسازن، تجارت کنن. اونا یه شهر بزرگ و خوبی داشته باشن کنار. بالاخره اینجوری از راه متمدنانه میتونستن حقوقشون هم بگیرن، حقوق بقیه مردم فلسطین یا عرب مسلمانانی که در این منطقه اسرائیل دارن زندگی میکنن بگیرن. دیگه نیازی به جنگ نبود. این داستان جنگ درست کردن، جنگ ساختن ها، نتیجهش همین تصاویری که دیدین. این هم گفتم که این شاید اگه بسیجیان دو عالم بیننده این برنامه هستن یه خورده فکر کنن، اینقدر از خردشون استفاده کنن. تصویر بعدی راجع باز حمله اسرائیل هست به منطقه حمص، منطقه القصیر گفتن. انفجار خیلی بزرگی شد اونجا در اثر حملات هوایی که گفتن این انبار سلاح‌های حزب الله در سوریه بوده و این انفجارها ادامه داشت تا شب. همینجوری شب هم این انفجارها ادامه داشت تا هم تصاویرش در شب هست که میبینین که همینجوری داره یه چیزی منفجر میشه دو مرتبه. بعید نیستش که واقعا انبار مهمات بوده باشه و به هر حال این توضیح این ویدیو بود، با این توضیح اومده بود بیرون. و اما خبر بعدی یک خبر جالب هستش که یک توییتی هست که این هم در نوع خودش جالب بود از آقای قربان علی صلواتیان. ایشون هم معتقد هستش که سامانه های S-300 رو اسرائیل اومده منهدم کرده به خاطر اینکه کد این سامانه داده شده بوده بهشون و برای همین عمل نکرده و گفته حیف اون $800 میلیون که
و این همه چندین سالی که صبر کردیم که پوتین دادیم و این همه سال صبر کردیم و این راحت اومدن این سامانه رو منهدم کردن رفتن، بخاطر این کدش رو در اختیار اسرائیلی‌ها قرار داده بودن. این به نظر من خبر مهمی است. حالا هر وقت فرصت شد ما 2 مرتبه از شهرام گرامی، شهرام سبزواری گرامی تونستیم استفاده کنیم، یعنی بتونیم باش. من تو گفتگو بعدی میپرسم ازش که چقدر صحت داره این فروختن کدها و انهدام سامانه 300. و وبسایتی هم یه وبسایتی هم هست به اسم آکسیوس که این هم وبسایت هم حالا چقدر معتبره و چقدر میشه بهش اعتنا کرد و واقعا نمیدونم. این وبسایت هم گفته که منابع آگاه اسرائیلی معتقدن که جمهوری اسلامی در تدارک حمله بعدی هست به اسرائیل و ما هم آماده. یعنی اینم به هر حال یک خبریه که الان امیدوارم صد نداشته باشه. البته در مورد استیو بنن گفتن، استیو بنن هم پریروز آزاد شد. استیو بنن زندانی سیاسی، یکی از، تا اونجا که من میدونم، من خیلی تحقیق نکردم راجع به ایشون، فکر میکنم نماینده مجلس بود قبلا در آمریکا و به هر حال اینا تا یه جایی میان بالا و اگر همکاری نکنن براشون پاپوش درست میکنن، داستان براشون به وجود میاد. مثلا یه دفعه یکی از فرمانداران یکی از ایالت‌ها افتاد زندان و این آقای سیبنن هم بساش یه پاپوش درست کردن که درست نبود، البته به جایی نرسید و حامی ترامپ هم هست و حالا از زندان آزاد شد. سعی میکنم حالا برای برنامه بعدی من اطلاعات بیشتری جمع آوری کنم راجع به استیو بنن و اونم خدمتتون تقدیم کنم. به هر حال این بود از اخبار آپوزیتی امروز و تا ایداری بعد. بدرود.